سلام، وقت بخیر. توی این ویدیو میخوایم یاد بگیریم که چطور میتونیم از مدل‌های هوش مصنوعی به صورت کاملا رایگان توی نرم افزارهای بلیزوری و دات نتمون استفاده بکنیم. من برنامه نویس از هوش مصنوعی فقط باید با مفهومی آشنا باشم به نام مدل هوش مصنوعی. مدل هوش مصنوعی چیه؟ مدل هوش مصنوعی در اصل فقط یک جعبه است که یک ورودی میگیره و یک خروجی به من میده. این مدل هوش مصنوعیه که من برنامه نویس بهش نیاز دارم. من اصلا نیازی ندارم بدونم تو چه اتفاقی داره میفته، از چه الگوریتم های استفاده شده و چیزهای دیگه. من فقط باید ورودی و خروجیش رو بدونم چی هست و اندازه مدل رو تشخیص بدم و از اون استفاده بکنم. پس این برای من یک بلک باکس، یک جعبه سیاهه که اصلا داخلش برای من مهم نیست. وقتی شما دنبال یک مدل هوش مصنوعی هستی یا جای خوندی که مثلا فلان مدل هوش مصنوعی منتشر شده از طریق فلان کمپانی و اینها، تنها سایتی که باید بهش سر بزنی سایت به نام هاگینگ فیس. این سایت مثل یه چیزی مثل گیت هاب توی برنامه نویسی میمونه، منتها این یه جورای گیت هاب هوش مصنوعی هست. تمام کمپانی های بزرگ و کوچیک هر مدل هوش مصنوعی که به صورت اوپن سورس منتشر کنن توی این سایت قرار میدن. برای مثال من الان این سایت رو باز کردم و الان مثلا میخوام یک مدل هوش مصنوعی برای ترجمه بگردم، میخوام یک مدل هوش مصنوعی ترجمه استفاده بکنم. میرم تو تب مدل. توی این تب مدل تمام مدل ها وجود داره. مثال نگاه بکنید. مثلا شرکت انویدیا 3 روز پیش یک مدلی به نام انوی امبدد ورژن 1 رو منتشر کرده که کارش فیچر اکسترکشن هست. یا شرکت متا مدل لاما تیر رو منتشر کرده که کارش تکست جنریشن هست، همون کاری که چت جی پی تی داره انجام میده و تکست درست میکنه. یا مثلا مایکروسافت 3 روز پیش مدلش رو آپدیت کرده، مدل فی هست، کارش چیه؟ تکست جنریشن هست، تکست برای ما درست میکنه. یا شرکت میسترال ای آی که یک شرکت خیلی کاردرست تو بحث هوش مصنوعی هست، یک مدل به نام میسترال 7B اینستراکت منتشر کرده، ورژن ممیز 3 هست که کارش تکست جنریشن. میبینید تمام مدل ها به صورت روزانه داخل این در حال بروزرسانی هست. اشخاص هم میتونن اینجا مدل بدن، صرفا کمپانی بزرگ و چیز نیستن و خیلی از مدل ها اینجا هست که خیلی کاربردی و به درد بخور نیست و فقط برای آزمایش و تست و این چیزا هست. من الان میخوام برای مثال یک مدل ترجمه درست میکنم. مدل ترجمه ما در واقع یک مدلیه که یک متن رو میخواد به یک متن دیگه ترجمه بکنه دیگه، یک تکست رو به یک تکست دیگه ترجمه بکنه. توی این بخش بر اساس کارکرد مدل ها میتونید شما فیلتر بکنید. برای مثال اینجا نگاه بکنید، مدل هایی که مربوط به ویژن یا تصویر هست، مثلا تکست و ایمیج، مدل های تبدیل متن به تصویر رو برای شما میاره، نمیدونم ویدیو کلاسیفیکیشن برای دسته‌بندی ویدیو و چیزهای دیگه. من میرم تو بخش لنگویج پروسسینگ. اینجا مدل هایی که بر روی زبان ها کار میکنن و ترجمه احتمالا باید تکست تو تکست جنریشن باشه، یعنی یک متنی رو تبدیل به یک متن دیگه میکنه. این مدل مثلا خلاصه سازی داره، کوئسچن انسورینگ داره و خیلی چیزهای دیگه. شما از طریق این مدل ها قدرت خیلی زیادی رو میتونید به اپلیکیشن خودتون منتقل بکنید. میرم توی تکست تو تکست جنریشن. الان میاد تمام مدل هایی که فقط تکست تو تکست جنریشن هست رو برای من فیلتر میکنه که هنوز انجام نشده به خاطر سرعت اینترنت. و بعدش میرم توی لنگویجم. خب این الان فیلتر شد روی تکست تو تکست و بعد توی لنگویجم اینجا زبان پرشین رو انتخاب میکنم. ببینیم چه مدل های زبان پرشین رو پشتیبانی میکنم و تکست تو تکست جنریشن هستن. ببینید فیسبوک M2N این مدل برای ما. فیسبوک تو بخش ترجمه این چیزا خیلی خوب کار کرده، چون یوزر خیلی زیادی از تمام نقاط دنیا داره و دیتای خوبی داره و این دیتای خوب میتونه مدل های خوبی داره. خب من این مدل رو انتخاب میکنم. اما شما به عنوان برنامه نویس اگر بخواید از یک مدل استفاده بکنید باید یه سری چیزا رو بدونید، یه سری نکات داره. ما خیلی از این مدل ها رو نمیتونیم به راحتی استفاده بکنیم. مثلا داخل این مدل میرم،
و یک مدل دیگه هم برای مثال میخوام نشون بدم. من اینجا بزنم که مثلا من میرم داخل مدل میسترال AI کد استرال، حالا اسمش نمیدونم چیه، حدود 2 روز پیشم آپدیت شده. کارش چیه این مدل کوسترال در واقع برای جنریت کردن کد و توزیع کد هست. یعنی شما این مدل اگه بتونید ران بکنید و به برنامه‌تون وصلش بکنید، به اپلیکیشن بلیدتون وصل بکنید، میتونید 80 تا، ببینید بیش از 80 تا زبان رو میتونه برای شما تحلیل بکنه، به سوالاتون جواب بده و کد براتون بزنه. ببینید چه قدرتی اینجا نهفته است که شما میتونید ازش استفاده بکنید. خب چند تا نکته وجود داره. من برنامه‌نویس اگر بخوام از این مدل استفاده بکنم، آیا سخت افزار من توانایی اجرا کردن این مدل رو داره یا نه؟ از کجا اینو بفهمیم؟ تمام مدل هایی که توی هاگین فیس وجود داره یه سایزی داره. ببینید اینجا مثلا برای ما مشخص کرده، میبینید گفته مدل سایز من 22 بیلیون پارامتر داره. یعنی چی؟ من اگه بخوام داخل این مدل رو به شما نشون بدم، یه همچین چیزیه تقریبا، یه شبکه‌های عصبیه که به هم دیگه خیلی متصل شدن و حالت شماتیکش ها. پارامتر در اصل میتونیم مثلا این اتصالات رو بهش بگیم پارامتر، یعنی هرچی این پارامترها بیشتر باشه یعنی مدل من بزرگتره. برای مثال نکنید این مثلا پارامتراش کمتره، مثلا این مدل یعنی پارامتراش بیشتره و مدل بزرگتریه. پس هرچی این پارامترها بیشتر باشه یعنی مدل من بزرگتره. نکته دیگه باید بدونیم این نوع این پارامترهایی هست که توی این مدل استفاده شده، یعنی توی این فرمول ها و توی این اتصالاتی که توی این فرمول های ریاضی به هم دیگه داره داخل این مدل 22 میلیارد پارامتر از نوع فلوت 16 بیتی استفاده شده. توی این مدل ها ما چند مدل تایپ داریم که ازش استفاده میشه. من اگه اینجا بیارم ببینید یا 32 بیتیه، یعنی فلوت 32 بیتی داره ازش استفاده میشه، یا بی فلوت 16 بیتی داره استفاده میشه، یا اینتیجر 8 بیتی. اینا که معمولا این دوتا رو شما زیاد نمیبینید و این دوتا رو خیلی میبینید توی مدل ها و واحدش رو بیت میزنه و هر بایت 8 بیته. پس وقتی اینجا میزنه 32 بیت یعنی 4 بایت. 32 رو تقسیم بر 8 میکنیم یعنی 4 بایت. هر دونه از پارامترها حافظه ما رو قراره اشغال کنه. وقتی 16 بیت تقسیم بر 8 میکنیم میشه 2 بایت. پس هر پارامتر اگر پارامترش از نوع BF16 باشه، هر پارامتر قراره 2 بایت از حافظه ما رو اشغال بکنه. درست؟ پس اینجا BF16، پس 2 بایت قراره از حافظه منو اشغال بکنه. اوکی؟ و 22 میلیارد پارامتر. پس در نتیجه من اینجا ماشین حسابو میارم، 22 میلیارد ضرب در 2 بایت یعنی 44 میلیارد بایت حافظه قرار از کامپیوتر من اشغال بکنه. تقسیم بر 1024 میکنم کیلوبایتش به دست میاد، تقسیم بر 1024 میکنم مگابایتش به دست میاد، تقسیم بر 1024 میکنم گیگابایتش به دست میاد. یعنی 40 و خورده گیگابایت حافظه نیازه برای اینکه من این مدل رو توی کامپیوتر یا سرور خودم اجرا بکنم. خیلی زیاده. من شخص توی لپتاپ خودم الان این مدل رو نمیتونم اجرا بکنم. فقط این یک مثال بود. بعضی از مدل ها مثل این فیسبوکی که اینجا زدم، اینجا هیچ توضیحی نداره. میبینید اینجا هیچ توضیح نمیبینید که پارامتر معمولا توی اسمش اینجا میذارم، میگه M2N مثلا S100 اسمشه، پارامترش هم اینجا زدم 1.2 بیلیون پارامتر. خب مدل کوچیکیه دیگه، پارامتراش کوچیکه. ما اگه فرض بگیریم که پارامتراش هم حتی از نوع فلوت 32 بیتیه یعنی 4 بایت فضا میگیره، پس در نتیجه میشه حالا 1.2 رو ضرب در میلیارد میکنم، یعنی 1 میلیارد و 200 میلیون تا پارامتر داره. اوکی، ضرب در 4 بایتش میکنم، انقدر بایت، تقسیم بر 1024 کیلوبایت، تقسیم بر 1024 مگابایت، تقسیم بر 1024 گیگابایت. حدود 4 خورده یا 5 گیگابایت فضا نیازه برای اینکه این مدل فیسبوکی که برای ترجمه وجود داره بتونم اجرا بکنم. خب پس من میتونم اینو اجرا بکنم. اوکی، شما وقتی توضیحاتش رو بخونید نوشته مثلا چجوری داره کار میکنه، فلانه، چجوری این ساخته شده، از چه مدل استفاده شده و این چیزا، و یک کد سمپل میاره که این کد سمپل 100% درسته و شما همینو کپی بکنید و توی
کامپیوترتون اجرا بکنید این مدل قابل اجرای و کار میکنه. نکته بعدی اینه که با زبان پایتون این مدل ها و هاگین فیس کار میکنه و شما یک کوچولو باید پایتون بلد باشید برای اینکه راه بکنید و خیلی ساده است. یعنی قرار نیست شما کدی چیزی برید، فقط این مدل رو کپی میکنید تو سیستم خودتون، یه تغییرات کوچیکی روش ایجاد میکنید و به راحتی میتونید ازش استفاده بکنید. نکته بعدی اینه که بهتره این کدها رو توی لینوکس اجرا بکنید. چطور توی لینوکس اجرا بکنید که بهتون میگم. حالا من الان میخوام این مدل رو مثلا دانلود بکنم. خب طبیعتا شما اگه این کد رو مستقیم توی کامپیوترتون بزنید، یعنی پایتونتون نصب باشه و بزنید، چون این مدل رو ندارید و فقط میبینید اینجا اسمش رو زده، میبینید هر مدلی یک در واقع کلید دارن و کلید همون اسمشون، یعنی این کلید این مدل هست. همونطور که میبینید اینجا گزینه چیزم داره، گزینه کپی هم داره. اوکی، یعنی میتونید این مدل رو کپی بکنید، اسمش رو و کلیدش رو کپی بکنید و این توی این کد اگر بزنید این خودش شروع میکنه به دانلود کردن فایل های این مدل. اما این فایل الان چقدر حجمشه؟ ما میریم توی بخش فایلی که وارد بشیم، اینجا ببینید فایل هاش رو میتونید ببینید. یه سری فایل ها خب اضافیه دیگه، مثلا این رید میشه، این نمیدونم گیت اتریبیوتش زیاد مهم نیستش، اونطور بقیه فایل هاش مهمه و باید شما اینا رو دانلود بکنید. اگر اینجا دانلود نکنید به صورت دستی، شما این کلیدهای دکمه دانلودی که بزنید میتونید به راحتی با دانلود منیجر اینا رو دانلود بکنید توی کامپیوترتون داشته باشید. اگر اینا رو خب طبیعتا دانلود نکنید، خود هاگین فیس وقتی که کدش رو میدنید میره خودش دانلود میکنه و توی کشی که توی فولدری که خودش میدونه میاد ذخیره میکنه و بعد شما باید دنبالش بگید و این چیزا. من اینا رو قبلا از اینجا دانلود کردم، همونطور که میبینید فایلاش اینجا هست، میبینید اینجا فایلاشه، اینم حجمشه، حدود 10 گیگابایت من فایل دانلود کردم که بتونیم توی کامپیوترمون اینو اجرا بکنیم. اما چطور اینو اجرا بکنیم؟ نکته اول اینه که توی ویندوز اینو اجرا نکنید. کلا این مدل های هوش مصنوعی خیلی توی ویندوز سخت اجرا میشن و من خودم به شخصه شاید این مدل اجرا بشه، ولی مثلا مدل های دیگر رو بخواید اجرا بکنید خیلی براتون سخت میشه، خیلی ارورهای عجیب غریب و این چیزا میخوری، خیلی در واقع لایبرری هایی که شاید توی ویندوز اجرا نشن رو شما ممکنه به مشکل بخورید. پس میریم چیکار میکنیم؟ اگر مثل من دوست ندارید از ویندوز دوست ندارید در واقع ویندوز رو ترک بکنید و توی لینوکس برید، میتونید از WSL ویندوز استفاده بکنید. از نسخه 10 یه نسخه به بعد و نسخه 11 مایکروسافت یک قابلیتی گذاشته به نام WSL یا Windows Subsystem for Linux. توی اینترنت سرچ بکنید آموزش‌های نصبش هست که میاد داخل ویندوز شما یک نسخه لینوکس براتون نصب میکنه. نصبش هم خیلی راحته. توی نسخه های جدید کافیه این کامند WSL install رو بزنید توی ترمینال و اون در واقع WSL تون براتون نصب میشه. از توی ویندوزتون الان بعد از نصب شما یه دونه لینوکس دارید. چطور اجراش میکنید؟ کافیه ترمینال ویندوزتون رو باز بکنید، اینجا گزینه‌اش رو دیگه میبینید اوبونتو که بزنید. الان من لینوکس دارم، الان این بش لینوکسیه که توی ویندوز من اجرا شده. بعد از اینکه WSL رو نصب کردید، حالا باید برید تو سایت هاگین فیس، تو بخش داکیومنتش در واقع آموزش نصبش رو ببینید. تو بخش ترانسفورمرز در واقع تمام این مدل ها با لایبرری ترانسفورمرز اجرا میشه. هاگین فیس فقط برای اجرا کردن نیست، شما میتونید یه سری مدل رو بگیرین تغییرات روش بدید یا اصطلاحاً با سری داده های جدید ارتقاش بدید، به مدل جهت بدید. تمام اینها رو این هاگین فیس پشتیبانی میکنه. ترانسفورمش برای تقریبا اجرا کردن مدل هست. توی بخش اینستالیشنش که شما برید گفته که مثلا شما باید اول پایتورچ رو نصب بکنید، مثلا این چیزا رو باید نصب بکنید و بعدش گفته توی لینوکستون مثلا این کامندو بزنید و این نصب بشه. آموزش نصب و همه اینا توی یوتیوب سرچ بکنید همش هست و خیلی ساده است، با 2 تا کامند زدن نصب میشه. من این کامندشو مثلا توی اینجا بزنم، اینجا خیلی راحت اینو کپی میکنم، میام اینجا مثلا اینو میدن. خب طبیعتا من الان اینجا پیپ میگه که همش نصب هست، الان برای من همه چیش نصب و اوکی آماده استفاده است. خب نکته بعدی، من الان میخوام این کد رو توی کامپیوترم خب اجراش بکنم و ازش استفاده بکنم. شما باید از ویژوال استودیو کد استفاده بکنید. باید که نه، ولی بهترین راه حل ما برای این کار اینه. چطور کار میکنه؟
من اینو میبندم دوباره بازش میکنم. ببینید ویژوال استودیو کد یه اکستنشن داره به نام WSL که من اینجا نصبش کردم که مایکروسافت هم درستش کرده. میاد چیکار میکنه؟ شما توی محیط ویندوز کد پایتونتون رو میزنید، همون کدی که توی هاگینگ فیس وجود داره میاد اینجا میزنید، ولی برای اجرا میره توی لینوکستون اجراش میکنه و نتیجهش رو میبینید. یعنی توی محیط ویندوز هستید ولی اجراش توی WSL هست و خیلی کارو برای ما جذاب و راحت میکنه. چطور کار میکنه؟ وقتی که نصبش کردید میاد اینجا توی کامند پلت اینجا سرچ میکنید WSL، ببینید نوشته WSL کانکت WSL. وقتی بزنید این در اصل الان وصل شد به اون WSL شما. الان برای مثال نگاه بکنید اینجا رو. شما وقتی WSL رو نصب بکنید توی دیس پی سی تون که برید یه فولدر لینوکس اینجا براتون اجرا میشه. وقتی که برید توی، حالا شما ممکنه چند تا نسخه لینوکس نصب کنید. الان من نسخه اوبونتو 22 نصب کردم، فولدرش هست. الان این فایل های لینوکسی منه. الان مثلا توی فولدر هوم عباس من یک فولدر AI دارم که قراره کدمو اینجا بزنم. درسته؟ من اینو پاک میکنم. الان توی اینجا وقتی به WSL تون که وصل شدید، الان من با ویژوال استودیو نصب شدم، توی فایل شما اوپن فولدر که بزنید ببینید الان دیگه فولدرهای لینوکسی رو براتون میاره. ببین هوم عباس فولدر ویندوزی رو دیگه براتون نمیاره. الان فولدر AI که اونجا ساختم اینجا هست و اینو اوکی میکنم. الان داخل اون فولدری هستیم که توی WSL ما هست. یه دونه فایل باز میکنیم، نیو فایل میزنیم. حالا یا توی AI من اینجا یه دونه فایل میزنم مثلا به نام ai.py. py مخفف پایتون، فایل پایتون py هستن. اینجا کد پایتونی رو الان میتونم بزنم. من کل این کد رو اینجا کپی میکنم و میارم اینجا و پیستش میکنم. ببینید چه قشنگ رنگی کرد، همه چیز چیز کرد. خیلی محیط مناسب و جذابیه برای کد زدن پایتون و WSL. چند تا نکته وجود داره. لایبرری هاگینگ فیس، شما وقتی اسم مدل رو بزنید، من گفتم اسم مدل کاملش همون کلید مدل، وقتی بزنید بدون هیچ چیزی میره خودکار اون مدل رو شروع میکنه به دانلود کردن. یعنی الان من این کد رو اجرا بکنم، چون این مدل رو تو کامپیوتر الان ندارم، میره شروع میکنه به دانلود کردن. من باید بهش بگم که این مدل رو دارم و دانلود نکن و از فایل هایی که داخل کامپیوتر من هست استفاده کن. چطور اینو بگم؟ این در واقع مدل فیسبوک من توی این آدرس هست. ببینید یوزر دسکتاپ فلان. اوکی، من باید الان چیکار بکنم؟ باید آدرس لینوکسی اینو به این بدم، چون قراره این توی لینوکس اجرا بشه دیگه. من الان این آدرس رو نمیتونم بهش بدم. این آدرس اشتباهه از نظر لینوکس. این آدرسی که اینجا هست اشتباهه. باید آدرس لینوکسی بدم. چطور اینو پیدا بکنم؟ کافی از این ترمینال اینجا، اگر ندارید بیاید اینجا ویو ترمینال رو بزنید. این الان بش لینوکس منه. از اینجا برید تو اون آدرسه. چطور میرین تو اون آدرسه؟ خیلی ساده است. من الان میذارم سید روت که بیام توی روت اصلی من. ls که بگیرید دیایاره. میرم توی MNT توی لینوکس تمام درایو ها توی MNT میره، یا در اصل مانت میشه توی MNT. الان ls بگیرم، من درایو cd من اینجاست، میرم توی درایو c من، دوباره ls میگیرم، میرم توی یوزرز، میرم توی فولدر یوزرز عباس، میرم توی دسکتاپ. الان ls بگیرم فولدر AI منو اینجا میبینیم که توی AI هست cd AI. فیسبوک اینجا هست cd فیسبوک. این آدرسی که الان اینجا من هی cd زدم و با کامند لینوکس داخلش رفتم، آدرس لینوکسی من هست. حتی ببینید این توی لینوکس با دش فولدر عصب جدا میشه، توی ویندوز با بک اسلش، یعنی اختلاف در این حده. این آدرس پس میشه آدرس مدل من اینجا میزنم مدل پرفورمنس. این الان من مدل پرفورمنس دارم. توی پایتون بچه اصلا سمیکالون و این چیزا نداره، همجوری یه ضرب کدتون رو خط به خط میزنید میارید پایین و اینجا جای فقط اسم مدل آدرس مدلمو میدم، میگم مدل. توی تمام لایبرری های هاگینگ فیس یه دونه مدل لود میشه و یه دونه توکنایزر. توکنایزر چیه؟ ببینید الان مثلا مدل ما مدل تکست تو تکست هست، یعنی یک متن رو به یک متنی ترجمه میکنه.
هوش مصنوعی تماما با ریاضی، اعداد و فرمول‌های ریاضی کار میکنه. پس هیچ تکست یا متنی وجود نداره. اگر شما میبینید مثلا یک مدلی تصویر رو میاد به چه میدونم متن تبدیل میکنه، میاد یه متنی رو به تصویر تبدیل میکنه، در اصل اینا باید اول تبدیل بشن به یک سری عدد، به یک سری رشته های عددی، بعد برن داخل این مدل هوش مصنوعی، داخل اون شبکه‌های عصبی این اعداد بالا پایین بشن، حالا هر اتفاقی که براشون میفته انجام بشه و بعدش دوباره خروجیش یه سری عدد میشه و بعد این عددها دوباره تبدیل میشه به اون هدف مورد نظر. پس اینجا توکنایزر کارش همینه. توکنایزر میاد اون متن ورودی رو تبدیل میکنه به رشته‌های عددی و داخل مدل میاره. توی همه جا شما این توکنایزر و مدل رو میبینید. هر مدلی توکنایزر مخصوص خودش رو داره دیگه. هر مدل یه جور کار میکنه، یه رشته عددی، یه تعداد خاصی داره، یه اتفاقات خاصی رو اعداد میفته. درسته؟ پس مدل و توکنایزر رو باید بگیم که همین مدل پفمون هست. اوکی. بعدش حالا هر مدل یه جور کار میکنه. اینجا دو تا مثال زده، یه دونه تبدیل هندی به فرانسه، یه دونه چینی به انگلیسی. من این مثال دومشون نمیخوام. میام این چینی و سورس لنگویج هم قرار از فارسی به انگلیسی ترجمه بشه. درسته؟ میام میزنم مثلا تکست، میگم سلام چطورید با علامت سوال. بعدش اینجا هندی تکست اون که اینا رو میکنم تکست. این هم انجام شد. این مبدأ ما، زبان مبدأ. اینجا هم کد زبان مقصدمون که فرانسه است، اف آر من میکنمش ای ان. الان اگر هاگینگ فیس رو من درست نصب کرده باشم که توی داکیومنتش اینجا گفتیم، یعنی من این ترانسفورمر رو درست نصب کرده باشم، چه میدونم پایتورچ و همه اینا رو درست نصب کرده باشم، الان باید برای من اجرا بشه. خب ظاهرا پایتورچ برای من نصب نبود، من نصبش کردم و دوباره رانش میکنم ببینیم که آیا لودی روی سیستم ما گذاشته یا نه. بله، ببینید مموری چقدر داره لود میگیره. در اصل مدل داره اجرا میشه، منتها چون توی سی پی یو من داره اجرا میشه یه ذره کند عمل میکنه. به همین دلیل برای اینکه سرعت مدل بالا بره توی جی پی اون رو اجرا میکنن. بله، ببینید مموری رو داره کامل اشغال میکنه، همجوری مموری داره پر میشه. ما محاسبه کردیم که حدود 5 گیگ این مدل نیاز داره، ولی همونطور که می‌بینید توی عمل خیلی بیشتر از این حرف هاست و رم همجوری داره پر میکنه و سی پی یو هم ببینید به چه شکلی درگیره. کلا برای اجرای مدل خیلی سخت افزار قوی نیاز هست. این تا یک مدل خیلی کوچیکه، مدلی که تعداد پارامتراش 1 میلیارده. حالا شما مدلایی که 100 میلیارد چیز دارن، شما حساب کنید چت جی پی تی چه مدل عظیمی، چه سخت افزار عظیمی برای اجرا کردنش نیاز هست. خب باز هم به ما ارور میده. خب ببینید این ارورایی که میده رو اصلا ازش نترسید، بخونید ببینید چی میگه. احتمالا یه پکیجی رو ما نصب نداریم الان توی WSL مون. همونطور که این نوشته پکیج سنتنس پیس رو شما نداری لایبرریشو. من توی گوگل سرچ کردم، گفتم سنتنس پیس پایتون، این آدرس پایپی هست. این پایپی همون سازنده پیپ هست. اینجا الان کامندش رو میگه، من میزنم و روی سیستم WSL من نصب میشه. خب فکر میکنم کامندش این باشه، میشه پیپ تری اینستال. احتمالا همین باید باشه دیگه اسمش. ببینیم درست زدیم. بله درست زدیم و نصب شد. دوباره اجراش میکنیم. هر مدلی ممکنه یه سری برای بحث اون توکنایزر و این چیزا یه سری کارها بخواد روی دیتا انجام بده و نیاز به یک لایبرری های خاصی داشته باشه و باید حتما خطاها رو بخونید و ببینید چه لایبرری نیازه و اونو نصب کنید. دوباره ما رانش کردیم. الان نگاه کنید دوباره سخت افزار رفت بالا. سی پی یو 100% درگیر شد برای یک اجرای یک مدل نسبتاً کوچیک. مموری هم همینطوری داره پر میشه
بله لپتاپ فعلا شروع کرد به کار کردن، فشار شدیدی داره میاد و اجرا شد. دیگه اروری به من نداد. ببینید اینجا هیچ اروری به من نداد و اجرا شد. چرا چیزی به من نشون نمیده الان؟ چون من پرینت نکردم توی کنسول. کافیه اینجا این نتیجه رو من پرینتش بکنم. در اصل من میام مقدار اینو میریزم تو یه دونه متغیر، مثلا ریزالت، ریختم اینجا و بعدش ریزالت رو پرینت میکنم. پرینت ریزالت. یک بار دیگه رام میکنیم. این سی پی یو چرا اینقدر داره بهش فشار میاد؟ چون من این مدل رو روی جی پی یوم اجرا نکردم. ایدئال ترین حالت برای اجرای یک مدل اجرای اون روی جی پی یو هست، چون مدل کلی الگوریتم های به صورت موازی میخواد اجرا بکنه و جی پی یو این الگوریتم ها رو خیلی بهتر از سی پی یو میتونه اجرا بکنه. ببینید همینجا همونطوری که میبینید این مدل اجرا شد و جمله من رو برای من چاپ کرد. پس این مدل الان داره کار میکنه. در اصل من مقدار سلام چطوری رو بهش دادم و خروجی رو ترجمه کرد به من به انگلیسی how are you داد. خسته نباشید. توی ویدیو بعدی میگیم که چطور میتونیم از در واقع این مدل رو به اپلیکیشن دات نت یا بلیزرمون متصل کنیم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.